جونم بیتاب برای دیداره هر کی بلده بخون برای دیداره سر میارم میافتم به پای دوباره سر میارم ای پسر موسر میگم ای پسر موسر چیه موسر چیه از تو بیتر آقا فدای اسم قشنگت ای آینه ای امام مهربونم جد صاحب از زمونم جون جون هرچی مرد مولا درد ظاهرات به جونم جون هرچی مرد مولا